شکر. خدایا بارلاها زنده ایم شکر. تو را ما چاکریم، ما بنده ایم شکر. ز تو و از داده های پربهایت خجل هستیم، بسی شرمنده ایم شکر. هر آنچه دادی تو از ما گرفتی، به زور آن را تحمل کرده ایم شکر. ز آن ریش و از آن پرخرمن مو، دو چند لاخی به سر زیبنده ایم شکر. به چشمان قدیم و تیز و پرسو، به ضرب ذره بین بیننده ایم شکر. همه را خانه و کاشانه دادی، ما مستاجر هنوز بی خانه ایم شکر. به جای بنز و یا BMW، سوار ماشین لکنده ایم شکر. همه بردند و خوردند مال دنیا، قمار زندگی بازنده ایم شکر. به جای پول و ثروت یا که قدرت، فقیر و مفلس و درمانده ایم شکر. ز خیل این همه حوری تو دنیا، فقط زشت‌ها را ما یابنده ایم شکر. همه مردم را برق گیرد ز اقبال، چرا موشی را ما گیرنده ایم شکر. همه جمعاً به روز شکرگزاری، تک و تنها غریب ما مانده ایم شکر. به جای ترکی و یا پختن مرغ، نون خشک ما به دوغ انداخته ایم شکر. این کشور صد قوم و ملت، از اینکه ما هنوز فارس مانده ایم شکر. اگر دادی خدایا ور ندادی، گله ناریم، رضایت داده ایم شکر. خدایا روی مهر از ما نگردان، که ما از مهر تو پاینده ایم شکر.